تورم چیه و چرا پولمون بی‌ارزش میشه؟ حتما شما هم وقتی میرید سوپرمارکت حس میکنید قیمت‌ها هر هفته یه جورایی قایمشک بازی در میارن. مثلا هفته پیش با 70,000 تومان یه بسته پنیر خریدم، این هفته شده 90,000 تومان. این یعنی چی؟ بله درست حدس زدین، تورم. اما تورم فقط یک کلمه خشک و بیروح نیست، بلکه واقعیتی هست که هر روز با اون دست و پنجه نرم میکنیم. تو این ویدیو هم ببینیم تورم چیه، چرا اتفاق میفته و چطور زندگی ما رو تحت تاثیر قرار میده. تورم یعنی قیمت کالاها و خدمات مدام بالا بره و پولتون روز به روز کم ارزش بشه. مثلا اگر حقوقتون ماهی 20 میلیون تومان باشه و قیمت هر کیلو گوشت 1 میلیون تومان، میتونید 20 کیلو گوشت بخرید. اما اگر قیمت گوشت بشه 2 میلیون تومان، فقط 10 کیلو گوشت میتونید بخرید. یعنی ما همون پول نصف قبلی کالا میخرید. تورم حتی پسنداز شما رو هم هدف قرار میده. پسندازتون امروز میتونه 2 کیلو گوشت بخره، ولی فردا شاید فقط 1 کیلو. تورم رو چطور اندازه میگیرن؟ برای اندازه‌گیری تورم از شاخص‌هایی مثل شاخص قیمت مصرف کننده CPI استفاده میشه. این شاخص میانگین قیمت سبدی از کالاهای معمولی مثل نون، شیر، گوشت، اجاره، حمل و نقل رو بررسی میکنه. مثلا اگر شاخص از 100 به 150 برسه، یعنی قیمت‌ها به طور متوسط 50% افزایش یافته. دو تا اصطلاح درباره تورم زیاد به گوش میخوره: تورم سالیانه و تورم نقطه به نقطه. تورم سالیانه مثلا قیمت‌های فروردین 1404 نسبت به فروردین 1403 چقدر تغییر کرده. تورم نقطه نقطه مثلا قیمت‌های مهر 1404 نسبت به شهریور 1404 چقدر تغییر کرده. تورم نقطه به نقطه مثل اینه که ببینیم قیمت پنیر توی ماه چقدر بالا رفته، همون چیزی که بیشتر به چشممون میاد. متاسفانه بعضی دولت‌ها با دستکاری آمار تورم سعی میکنن وضعیت رو بهتر از چیزی که هست نشون بدن، مثل اینکه دماسنج رو عوض کنیم تا تب شما رو پایین نشون بده. چرا تورم اتفاق میفته؟ بیاد یه دهکده کوچیک رو تصور کنیم. مردم با سکه، سیب و پارچه میخرن. یه روز حاکم دهکده به همه سکه بیشتری میده. مردم با سکه های بیشتر سیب و پارچه بیشتری میخوان، اما تعداد سیب و پارچه همون قدره. در نتیجه فروشنده ها قیمت ها رو بالا میبرن. حالا هر سیب 2 سکه شده، هر پارچه 4 سکه و این یعنی تورم. پول بیشتر و کالای محدود، قیمت ها میره بالا. اما مکاتب اقتصادی درباره علت تورم چی میگن؟ کلاسیکا میگن پول زیاد چاپونی، قیمت ها میره بالا. کینزیان ها میگن اگر تقاضا از عرضه بیشتر بشه تورم ایجاد میشه. مارکسیستا میگن سرمایه‌دارا با سودجوییشون قیمت ها رو بالا میبرن. رفتاری‌ها میگن اگر مردم فکر کنن فردا قیمت ها بالا میره، قیمت ها رو واقعا بالا میبرن. چطور تورم رو کنترل میکنن؟ یک، با سیاست پولی. مثلا بانک مرکزی نرخ بهره رو بالا میبره تا وام گرفتن سخت بشه. دو، با سیاست مالی. دولت‌ها مالیات‌ها رو زیاد میکنن یا مخارجشون رو کم میکنن. سه، با سیاست عرضه. دولت با بهبود زیرساخت‌ها و فناوری تولید رو افزایش میده. تو تاریخ بعضی وقتا تو بعضی از کشورها تورم دیوونه کننده بوده. مثلا تو آلمان 1923 مردم با چرخ دستی پول میبردن تا یه قرص نون بخرن. زیمبابوه 2008 تورم به میلیاردها درصد رسید. پول ارزشش از کاغذ هم کمتر. ونزوئلا از 2016 به بعد قیمت اونقدر سریع بالا رفت که مردم دیگه از دلار استفاده میکنن. اما وضعیت تورم توی ایران. تورم ایران مثل این ماشین قدیمیه که هم موتورش مشکل داره، هم لاستیکاش پنچره و هم راننده‌هاش گیجن. بیاید بخش به بخش بررسی کنیم. یک، افزایش نقدینگی. دولت نقدینگی رو تو این سالا افزایش داده. این مثل این میمونه که توی مهمونی به جای غذای بیشتر فقط بشقاب بیشتر بدی. در نتیجه پول زیاد و کالای محدود، قیمت‌ها اوج میگیره. دو، نفت و تحریم دو یار دبستانی. بودجه دولت مثل آدم معتاد به نفته. وقتی نفت گرون میشه، دولت خوشحاله که پول زیاد میاد، اما وقتی تحریم میشیم، نفت نمیفروشیم، پول نداریم، ولی دولت دست از خرج کردن بر نمیداره. در نتیجه پول چاپ میکنه. سه، دلار قهرمان بد داستان. ببینید دوستان، ماجرای دلار تو ایران دقیقاً شبیه اینه که یه شهر دو نوع قیمت برای بنزین داشته باشیم. یه قیمت دولتی 1500 تومانی و یه قیمت آزاد 8000 تومانی.
حالا تصور کنید اونی که میتونه میاد با دلار 28 تومانی یعنی دولتی کالا وارد میکنه، اما تولید کننده عادی و مردم عادی مجبورن با دلار 120 تومانی کالا بخرن. نتیجه چیه؟ این وسط یه عده رانت‌ها میان به بهانه واردات کالای اساسی ارز دولتی رو میگیرن و خدا میدونه چی کارش میکنن. کالای وارداتی مثل دارو، لوازم خونگی و قطعات خودرو گرون میشه. از طرفی کالای داخلی هم به بهانه قیمت دلار آزاد گرون میشه و همینطور هم مردم هم میبینن پولشون داره آب میشه، میریزن سمت دلار، تقاضا برای دلار میره بالا، قیمت دلار بازم میره بالا و یه حلقه معیوبی از دلار تشکیل میشه. 4 سطح بازی خطرناک پولدارا ما به جای تولید پولشو میندازه تو مسکن و طلا. در نتیجه قیمت مسکن و طلا میره بالا، تولید کم میشه، بیکاری زیاد میشه و قیمت‌ها همچنان بالا میمونه. و پنجم انتظارات تورمی، بیماری مصری. ما ایرانی‌ها وقتی میبینیم قیمت‌ها دائم میره بالا با خودمون میگیم فردا همه چی گرونتر میشه، پولمو زودتر خرج کنم بهتره، بخرم نگه دارم ضرر نمیکنم. در نتیجه همین نگرانی‌ها باعث میشه واقعا قیمت‌ها بره بالا. چطور در برابر تورم مقاوم باشیم؟ به قول بزرگ جهان سوم جاییه که اگر بخوای کشورت رو آباد کنی باید خونت خراب کنی و برعکس. یکی از راه‌حل‌های فردی برای مقاومت در برابر تورم اینه که پس‌اندازمون رو تو دارایی‌هایی مثل طلا، مسکن یا ارزهای معتبر سرمایه‌گذاری کنیم. اما دوستان این یک تناقض دردناک تو اقتصاد ایرانه. بذاریم واضح‌تر توضیح بدم. منطق فردی اینه که وقتی پولتون روز به روز ارزشش از دست میده دنبال یک پناهگاه امن باشید. دلار و طلا کوتاه مدت ارزششون رو بهتر حفظ میکنن. پس از دید فردی خرید دلار و طلا یک واکنش منطقیه. اما چرا این کار مشکل سازه؟ وقتی همه مردم پولشون رو تبدیل به دلار و طلا میکنن تولید کم میشه، چون پول به جای تولید میره سمت دلالی. قیمت دلار زیاد میشه و تورم باز هم بدتر میشه و در بلند مدت ضررش به خود مردم برمیگرده. پس با این تناقض دردناک چه کنیم؟ یه راهکار سه‌لایه‌ای پیشنهاد میدم. لایه اول دفاع شخصی تو کوتاه مدت. بخشی از پس‌اندازتون رو دارایی‌های ایمن قرار بدین. اما حواستون باشه این فقط یک مسکن موقته، نه درمان دائمی. لایه دوم سرمایه‌گذاری هوشمند تو میان مدت. به جای اینکه فقط دلار و طلا بخرید، به فکر سرمایه‌گذاری مولد باشین. مثل آموزش مهارت جدید، مثل خرید ابزار کار، مثل کسب و کارهای کوچک. و لایه سوم فشار برای تغییر بلند مدت. از دولت شفافیت اقتصادی بخوایم، از تولید داخلی حمایت کنیم و مصرف غیر ضروری رو کاهش بدیم. یادمون باشه خرید دلار و طلا مثل مسکنای درد هستن. درد رو موقتا کم میکنن اما بیماری رو درمان نمیکنن. راه حل بهتر اینه که یه بخش کوچیک از پولمون رو برای حفاظت فوری تو دلار و طلا قرار بدیم. بخش بزرگتر رو روی توانمندسازی خودمون خرج کنیم و در عین حال فریادمون رو برای بهبود سیستم اقتصادی بلند کنیم. و یادمون باشه درمان واقعی تورم تولید ثروت جدیده، نه جابجایی پول‌های قدیمی. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر سوال یا راه حلی درباره تورم دارید، به کامنت ها بنویسید. لطفاً سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ممنون که همراه بودید. به امید روزهایی که پولمون بیشتر از امروز ارزش داشته باشه.